سلام دوستان عزیز، امید که جور صحتمند باشین. امروز براتون تفاوت کلی گوگل جیمینای و چت جی پی تی را براتون میگم. آیا چت جی پی تی بهتر است یا گوگل جیمینای؟ ایرا شاید اکثر مردم نفهمه. امروز براتون جای کلیدیش و جزئیات مهمش براتون میگم که کدامش بهتر است، از کدامش باید ما استفاده کنیم، کدامش خوشبینتر است، کدامش حقیقت میگه، کدامش چیزای کلیدی را میگه. ایرا باید ما بفهمیم. خب دوستان عزیز، در مرحله نخست اول میریم به چت جی پی تی. اینجا چت جی پی تی را که وقتی که واس کردین ای آیکنا را میبینین. در قدم نخست اینجا پلاس که میبینین بالای از این میزنیم. در بالا نوشته است فوتوز عکس است. مثلا عکس را از اینجا میگیریم. به چی کار میه؟ مثلا یک عکس میگیریم، فکر کو یک عکس ایدیت میکنیم، یک عکس میخواین که ایدیت کنین یا پروفشنال یا هر چیزی که خواستین از اینجا عکس انتخاب کنین و اینجا بگین براتون منظم جور میکنه. دوم کامera است، مثلا یک چیز است، فکر کنین یک دوا است، نمیفهمین از چی است، چی فایده ها داره، چی نقص داره، فقط عکسش بگیرین. از اینجا میتونین از کامera میتونین از گالری هم انتخاب کنین. اون از بالا از گالری انتخاب کنین میشه. اینجا از کامera انتخاب کنین، از اینجا بگیرین عکس مستقیم بگیرین، اینجا پست کنین، براتون جوابش میده. این به خاطر از او است مستقیم از اینجا عکس بگیرین. دیگه اینجا فایل است، مثلا هر فایلی که دارین، هر چیزی که دارین، هر پی دی اف دارین، از اینجا میتونین از فایل بگیرین، مثلا از کارت، از میموری کارت. دیگه ایو قدر مهم نیست. دیگه ای آخریش هست کرییت ایمیج است. ای براتون مستقیم یک عکس میسازه. مثلا بالای ازی بزنین، اینجا نوشته کنین فرض مثال عکس عروس. ما قبلا هم اونجا عکس عروس سرچ کرده بودم. مستقیم میریم این از اینجا ما عکس عروس هم میکشم. اینا قسمی که میبینین which image do you like more، کدام عکس شما بیشتر دوست دارین. اینجا عکس اول، عکس دوم آورده سعی کنین. اینجا اگر شما در بالا نوشته کنین من نوشته کردیم یک عکس عروس بساز، فقط همین قدر نوشته کردیم. شما میتونین که بگین عکس عروس برام بساز، لباسش آبی باشه، دیگه گلهایش سرخ باشه، بک‌گراندش تالار باشه، طبیعی باشه، درخت باشه، گل باشه، هر چی که گفتین نظر به اون براتون جور میکنه. دیگه یک کمی وقت میگیره، زود براتون مستقیم بعضتون پرسان نمیکنه. برای ما فقط دم بالا نوشته کنین ما گفتیم یک عکس عروس برام بساز، فقط عکس برای من مستقیم 2 تا عکس جور کرده. از ما پرسان نکرده که رنگش چه قسم باشه، بک‌گراندش چه قسم باشه، این چیزا رو از ما پرسان نکرده، فقط بر ما عکس مستقیم جور میکنه. و در اینجا سرچ بار داریم. مثلا هر چیزی که نوشته کنین، هر سوالی که پرسان کنین براتون میگه. مثلا ما پرسان میکنیم به طور مثال دیگه افغانستان چند ولسوالی داره، اوکی را میزنیم. اینجا نوشته که افغانستان در مجموع 398 ولسوالی دارد. شما در چت جی پی تی بگوین که هر سوالی که از میپرسم، چی سوال انگلیسی باشه، چی فارسی باشه، هر آن سوالی که باشه، فقط بر ما مختصر کوتاه بر ما بنویس. براتون کوتاه این قدر که مثلا همون سوال پرسان میکنین اونم را جوابش براتون میده. اون نظر به خودتان است دیگه. مثلا چت جی پی تی را بگین که مرا بعد از برادر صدا کن، مرا لالا صدا کن، اونم چی صدا میکنه. این چت جی پی تی است. خب اینجا بعد از سرچ بار اینجا داریم، اینجا وایس داریم. از اینجا مثلا من میگم که سلام، اینجا برش یک وایس میمونم، بر ما جواب میده. یا انگلیسی مثلا من اینجا میگم اینجا اوکی را میزنم، اینجا رفت. سعی کنین hi bro how are you، اینجا گفته hi bro I'm good thanks how are you doing. یعنی ما دا وایس میتونیم برش یا مسیج نکو، اگر وقتی مسیج نداری دستت بند است میتونی از اینجا وایس کنی. دیگه وایس که کدی جوابت میده. خو سر از او قدر نمیچرخیم دیگه. بعد از وایس اینجا مستقیم امی وایس روم داریم، بالا از کلیک میکنیم. دوستای عزیز در اینجا فقط همراه ما گپ میزنه، ما وایس روان میکنیم و هم بر ما وایس روان میکنه دیگه. وایس روم است دیگه در یک حساب، دیگه چیزی مهم نیست.
خب دوستان عزیز، در چت جی پی تی همین قدر گزینه‌ها بود دیگه، قدر مهم نیست دیگهش. چیزای مهمش براتون گفتم. ولی میریم در گوگل جیمینای. چی تفاوت داره؟ اینی برنامه گوگل جیمینای است که او چت جی پی تی است، او مشهورتر است. ایره بعضی ها نمیفهمه دیگه. اینجا نوشته است های عبدالولی دیگه. اینجا هم همون قسم است، اما این بعضی تفاوت ها داره. اینجا کریت ایمیج است، دو هم ما داشتیم. اینجا عکس جور میکنه، نه این کریت موزیک ای اضافه است، دوجا نداشتیم. این براتون موزیک هم جور میکنه. خود گوگل جیمینا یعنی انمی ای آی هوش مصنوعی براتون موزیک جور میکنه. فرض مثال بگین که برام این قسم موزیک جور کو، تمام خصوصیاتش بگوین براتون جور میکنه. من نمیخوایم ویدیو بسیار طولانی میشه که در یک ویدیو کلش دانه به دانه بگویه. من تو یک مرور کلی میکنم، زود میریم. گزینه دیگه داریم write anything دیگه. اینجا هم هست، اینجا در پایین هم سرچ بار داریم. من از اوجا هم آورده دیگه. اینجا هم هست خود دیگه help me learn میگه برای ما کمک کو بیاموزم. او چیزی مهم نیست، یا اونم سرچ بار واری است دیگه. اینجا قسمی که در چت جی پی تی دیده بودیم علامه پلاس هست، بالا از کلیک میکنیم. دوجا ما قسمی که دیده بودین کامرا داشتیم، اینجا هم هست، اونمو چیز هست. اینجا گالری هست، اونجا هم فوتوز داشتیم، نه اونمو گالری هست دیگه. اونجا هم فایل داشتیم، اینجا هم داریم. فایل اونجا قدر مهم نیست. اینجا یک چیز دیگه است، درایو هست. این مهمتر است، به خاطر که مثلا شما ویدیوهایتان در کلاود ذخیره کرده باشین، مثلا که در وان درایو یا گوگل درایو ذخیره کرده باشین. مثلا عکسایتان که در گالری نیسته، از اونجا میتونین که عکس‌ها را مستقیم در گوگل جیمینای بیارین. اینجا مثلا ایدیت میکنین، هر چیزی که میکنین میتونین. دیگه آخریش هست نوتبوک. این مهم نیست، سری از وقتتان ضایع نکنین. اینجا دیگه اون قسمی که دیده بودین سرچ بار دارین، هر سوالی که پرسان کردین اینجا میگه. لیکن اینجا ما اول نوشته میکنم مثلا سلام برادر، به طور مثال اینجا سند میکنم. اینجا میگه اینجا بسیار یک موضوع مهم است. This country isn't supported. میگه این کشور میگه سپورت نمیکنه. میگه یعنی کشور ما افغانستان گوگل جیمینای را سپورت نمیکنه. ما باید چی کار کنیم؟ ما باید یک کار کنیم، باید فیلتر شکن روشن کنیم تا از گوگل جیمینای استفاده کنیم. تا که فیلتر شکن نداشته باشین گوگل جیمینای کار نمیده. اینجا فیلتر شکن خب پیش هر کسی هست. وی پی ان میگه، فرض مثال اینه وی پی ان است، بسیار یک وی پی ان خوبش است. اینجا ما کانکت میکنم، وی پی ان ما وصل شد. حالا ما میرم سلام نوشته میکنم، سلام برادر سند میکنیم. حالا لود میکنه، جواب ما رو میده دیگه. هر چیزی که سرچ کردین، هر سوالی که پرسان کردین، یا مثلا ایمیج عکس جور میکنین، هر چی بکنین براتون جوابتون میده. دوستان عزیز، قسمی که میبینین ما گفته بودم پیشترم سلام برادر، برای ما گفته بود که کشور شما در کشور شما ای کار نمیده گوگل جیمینای. حالی که میبینین اینجا ما گفتم سلام برادر، جواب مرا داده. یعنی فرض مثال ما تو سلام برادر نوشته کردم دیگه. شما میتونین هر چیزی که نوشته کنین میتونین، ضرور نیست که سلام برادر نوشته کنین. شما هر آن چیزی که هر سوالی که داشتین، هر معلومات داشتین براتون میگه. ای گوگل جیمینای چی خوبی داره؟ گوگل جیمینای ای است که نظر به چت جی پی تی سوالایتان خوبتر جواب میده. خوشبین نیست. چت جی پی تی که است هر سوالی که پرسان کنین براتون چیزای مثبت میگه. هیچ اونطور چیزی نمیگه که مثلا شما چی شوین، ناامید شوین یا چیز صحیح را نمیگه. قدر دقیق نیست، بعضی وقتا بیخی راهش گم میکنه. و گوگل جیمینای بهتر از چت جی پی تی است. این بعضی گزینه‌های زیاد هم داره، مثل که شما دیدین موزیک جور میکنه براتون، نه دیگه چیز هم جور میکنه، ویدیو هم جور میکنه، هر چی جور میکنه. لیکن این گوگل جیمینای بهتر از چت جی پی تی است، گزینه زیادتر هم داره. اینجا دیگه پیست است، مثلا هر چیز را کپی میکنین سر پیست بزنین اونجا پیست میشه دیگه. پیست کلتون میفهمین دیگه. اینجا وایس داریم، بالای وایس کلیک میکنیم.
هستی. سلام و عرض ادب. امیدوارم حالتان عالی باشد. خیلی خوشحالم که با من گپ میزنید. چه خبر؟ چطور میتوانم امروز به شما کمک کنم؟ بله دوستان عزیز، قسمی که میبینین اینجا هر سوالی که پرسان کنین در وایس برتان جواب میده، یا در انگلیسی یا در فارسی. این فرض مثال من در انگلیسی برش وایس میمونم، بر ما جواب میده. I'm doing great. Thanks for asking. Just hanging out in the digital ether, ready to tackle whatever you've got for me. I love the energy. How are you doing today? خب تشکر دوستان عزیز، تا ادام همراه ما بودین. اگر از این نمونه ویدیوها خوشتون میآید چینل ما را لایک و سابسکرایب کنید. وقتتان خوش. الله نگهدار.